به نظرت قهوه 70C با 3070 فرقی میکنه؟ این ویدیو رو از دست نده تا موقع قهوه خریدن کلا نره سرت. این ویدیو پارت 2 از نکات خرید قهوه است. من شاهین جهرومی هستم. به سرزمین قهوه خوش اومدید. حتما اصطلاحاتی مثل 70C و 50-50 رو زیاد شنیدید یا موقع خرید قهوه روی بسته‌بندی محصول به چشتون خورده. اما این عددا چی هستند؟ این جور اصطلاحات رو ما در مورد قهوه‌های بلند یا ترکیبی استفاده می‌کنیم، یعنی قهوه‌هایی که درشون از ترکیبی از نژادهای عربیکا و روبوستا استفاده شده. این جور بلندها رو ما معمولاً برای عصاره‌گیری به روش اسپرسو استفاده می‌کنیم. مخترع فن بلندسازی در واقع ایتالیایی‌ها بودن. خب این ملتی که خودشون مخترع اسپرسو ماشینن، در واقع قهوه مناسب برای عصاره‌گیری به روش اسپرسو رو هم خودشون اختراع کردن. در علم بلندسازی ما 2 تا قانون اصلی داریم. یکیش اینه که همیشه در بلندها عدد اول نشان دهنده درصد عربیکا و عدد دوم نشان دهنده درصد روبوستاست. و قانون دوم اینه که حداقل تا اونجایی که من از برندهای ایتالیایی به یاد دارم هیچ موقع عدد درصد روبوستا بیشتر از عدد عربیکا نبوده. یعنی دیگه ماکسیموم چیزی که تو بلندهای کلاسیک ایتالیایی دیده میشه 50% روبوستا در کنار 50% عربیکاست. پس وقتی ما میگیم مثلا بلند 70C، یعنی در اون بلند 70% دونه ها از نوع عربیکا و 30% از نژاد روبوستان. فقط این نکته هم به یاد داشته باشید که وقتی یک عدد میگیم منظوری نیست که کل بلند از یک دونه عربیکا و یک دونه روبوستا تشکیل شده، بلکه هر برندی میاد برای خودش برای ایجاد تمایز و ساختن پروفایل طعمی منحصر به خودش از ترکیب چند دونه عربیکا و چند دونه روبوستا توامان استفاده میکنه. مثلا فرض کنید در یک بلندی ما ترکیبی از 3 تا دونه عربیکای مختلف و 2 تا دونه روبوستای مختلف داریم، اما در مجموع اون جمع عربیکاها 70% بلند رو تشکیل میدن و جمع روبوستاها 30%ش رو. حالا چی شد که اصلا ایتالیایی‌ها تصمیم گرفتن قهوه‌ها رو بریزن تو هم دیگه؟ چند تا علت داره. یکی از مهمترین هاش به نظر من بحث قیمته. خب دونه های روبوستا همینطور که میدونید قیمت خیلی پایینتری نسبت به عربیکا دارن و وقتی ما بیایم 1% از دونه های روبوستا رو به بلندمون اضافه کنیم طبیعتا میتونیم قیمت تموم شده محصول رو پایینتر بیاریم. علت بعدی غلظت و کرمای قهوه است. خب همینطور که میدونید ایتالیایی‌ها نسبت به کرما و بادی یا غلظت قهوهشون خیلی حساسن و اضافه کردن روبوستا باعث میشه که این 2 تا پارامتر در اسپرسوشون تشدید بشه. علت اصلی اما به کافئین برمیگرده. خب همینطور که میدونید هر چقدر میزان روبوستا در یک بلند بیشتر بشه میتونن درصد کافئین اون بلند رو افزایش بدن و در وهله بعدی ایجاد بالانس طعمی در قهوه است. تلخی ذاتی دانه‌های روبوستا در واقع میتونه بالانس کننده مناسبی برای اسیدیته یا ترشی دونه‌های عربیکا باشه و ترکیب این 2 تا اگر درست انجام بشه میتونه بالانس طعمی مطلوبی رو در فنجون ایجاد کنه. و اما آخرین علت که خیلی هم مهمه ایجاد یک نواختی طعمی در قهوه است. از اونجایی که ایتالیایی‌ها اصولاً عادت داشتن که قهوه‌های ارزون قیمت‌تر و کم کیفیت‌تری برای نوشیدن اسپرسو استفاده کنن، عربیکاهایی هم که تو بلند استفاده میکنن عربیکاهای خیلی با کیفیتی نیست و دارای عیوب طعمی مختلفیه. دونه های روبوستا از اونجایی که طعم غالب و قوی تری دارن در واقع و پیچیدگی کمتری دارن میتونن بیان عیوب قهوه های دیگر رو در بلند بپوشونن و در نهایت برای ما یک نواختی طعمی در اون محصول ایجاد کنن. البته این نکته هم اضافه کنم که هیچ برند ایتالیایی اصولا نمیاد درصدهای بلندش رو لو بده و ما فقط مجبوریم از لحاظ طعمی حدس بزنیم که حدوداً اون بلند چند درصد عربیکا و چند درصد روبوستا داره. اما خب در برندهای ایرانی خوشبختانه این شفاف سازی رو داریم و معمولاً میتونید شما روی لیبل بسته‌بندیتون و یا در سایت فروشنده ببینید که اون بلند چند درصد عربیکا چند درصد روبوستا داره یا به اصطلاح چنده و بر اساس ذائقه طعمیتون و بر اساس کافئین مورد نظرتون بلند مناسبتون رو انتخاب کنید. حالا درسته که گفتیم برندها الان میان درصد عربیکا و روبوستای بلندشون رو مشخص میکنن، اما دیگه انتظار نداشته باشید که فرمولاسیون دقیق این که چه دونه هایی اون بلند رو تشکیل داده بهتون بگن. این دیگه هنر و علم و مهارت هر برندیه که بتونه برای خودش پروفایل طعمی ویژه خودش رو ایجاد کنه و اصولاً جزو رمزها و اسرار هر
کارخونه رست قهوه به حساب میاد. مهارت ترکیب سازی قهوه کاری است که نیاز به تجربه، دانش و علم بسیار زیادی داره. کار هر کسی نیست و کسی که قرار عمل بلندینگ رو انجام بده نیاز داره هم با تجربه زیادش از پروفایل طعمی انواع دونه‌های مختلف مطلع باشه و هم علم کافی نسبت به چگالی، رطوبت، نفوذپذیری و درجه برشتگی دونه‌های مختلف داره تا بتونه یک هم‌افزایی رو در بلند ایجاد کنه و به اون بالانس و به اون طعم‌های مورد نظر دست پیدا کنه. پس حواستون باشه اگر از قهوه‌های ترکیبی استفاده می‌کنید حتما از برندهای معتبری خرید کنید که بلندهای اصولی طراحی شده و ثابتی رو برای شما درست کردن. خرید کردن از قهوه فروشی ها به این شکل که شما هر دونه ای رو که بخواید براتون با هم دیگه ترکیب کنن یا بر اساس میزان کافئین مورد نظرتون همینجوری هر دونه ای رو با هر دونه دیگه ای میکس کنن، قطعاً یک بلند یک نواخت با ثبات و مناسبی رو برای شما درست نمیکنه. پس پیشنهاد من اینه اگر از قهوه فروشی های محلی هم خرید میکنید حتما سعی کنید برید سراغ برندهای معتبر و بسته‌بندی شده. و اما نکته بعدی که باید بهتون بگم اینه که برخلاف فرهنگ ایتالیایی که بهتون توضیح دادم در کشور ما رایج شده که بلندهای پایه روبوستا درست میکنن. حالا الان کاری نداریم که مصرف اون حجم روبوستا اصلا خوبه یا نه، که حتما تو ویدیوهای بعدی مفصل راجع به این قضیه صحبت میکنیم. اما به هر حال به خاطر کافئین زیاد، غلظت بالا و قیمت کم، مصرف روبوستا در کشور ما رواج بسیار زیادی داره. در این حالت روبوستا غالب باز هم طبق استانداردی که با هم از اول صحبت کردیم باید عدد عربیکا اول و عدد روبوستا دوم قید بشه. یعنی مثلا داشته باشیم بلند 30-70 یا بلند 40-60، یعنی 40% عربیکا و 60% روبوستا. اما خب من متاسفانه زیاد میبینم که از ناآگاهی مردم استفاده میکنن و بلندی که به عنوان بلند 70-30 میفروشن در واقع 30-70، یعنی در واقع 70% رو روبوستا تشکیل میده اما به عنوان و با قیمت 70-30 رو به فروش میرسونن. پس موقع خرید قهوه حسابی حواستون رو جمع کنین. چه حضوری میخواین قهوه بخرین چه آنلاین، اولا از برندهای معتبر و شناخته شده قهوه بخرید و دوما حتما اطلاعات مندرج روی لیبل قهوه رو کامل بخونید تا متوجه بشید دقیقاً چی رو دارید میخرید. و همینطور که قبلا اشاره کردم اگر از قهوه فروشی های محلیتون قهوه میخرید حتی الامکان سعی کنید از قهوه های بسته بندی شده برند استفاده کنید، نه قهوه های فله موجود در سیلو، هم به دلایل بهداشتی، هم به دلایل فنی، هم به دلایل تازگی محصول خریداری شده. در آخر این نکته رو اضافه کنم که حتما موقع خرید قهوه به تاریخ تولید روی بسته بندی توجه کنید و حتی الامکان قهوه هایی که بیش از 1 ماه از تاریخ تولیدشون گذشته رو خریداری نکنید. حالا راجع به این مبحث تازگی قهوه یک ویدیو مفصل در آینده خواهیم ساخت. اگر مطالب این ویدیو براتون مفید بود لطفاً کانال منو سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. همینطور که همیشه گفتم اگر عشق به قهوه نبود ما الان اینجا نبودیم. مواظب خودتون باشید، مواظب همدیگه باشید و با عشق زندگی کنید.